سفینه فرستاده در فضا، اونجا ماهی نبوده. آها بیا درستش بکن، ماهی نبوده. خب اون وقت ماهی نبوده، بشه الله یاری زنگ بزن بگو معنی این حدیث چیه. این حدیثنا صعب مستصعب، حدیثنا صعب مستصعب. تفسیرش کجا هست؟ تفسیرش اون کسی که خدا به او یک مقدار علم داده باشه معنی این حدیث را میدونه. اون کسی که ندانسته باشه او بیچاره است. حدیث 3891 عن الاعمش عن ابي ظبيان عن ابن عباس نون والقلم وما يسطرون. عفوا بله خیلی خوب. نه این حدیث به اون ربط نداره دوستان. خیلی خوب دوستان، این حدیث را دید در کتاب تفسیر طبری. این حدیث به چندین سند آمده در تفسیر طبری، در تفسیر سوره قلم. ملاحظه بفرمایید. جامع البیان عن تأویل آیه القرآن الکریم